من ناپیر آسو همسر اونتاش ناپیرشاه هستم. هر کس که بخواهد مجسمه مرا تصرف کند، هر کس که بخواهد آن را در هم بشکند، هر کس که این کتیبه را خراب کند و یا نام مرا پاک کند، باشد که مورد غضب خدایان این شوشیناک، نپیرشاه و کوریرشاه بگیرد و نام و نسلش از میان برداشته شود. درود دوستان عزیز، امیدوارم حالتون خوب باشه. تو این سری ویدیوها که اسم این پلیلیست رو گذاشتم موزه لوور قسمت ایران، میخوایم که با همدیگه بریم اشیاء باستانی که در موزه لوور هستش و متعلق به ایران عزیزمون هست، بریم اونها رو با هم دیگه ببینیم. راستش برای من که استرالیا زندگی میکنم، هم رفتن به اروپا و دیدن موزه لوور و اینها برام خیلی هم هزینه‌اش زیاده و همین که خیلی وقت میبره، نزدیک 27 ساعت فقط باید تو پرواز باشیم، تازه اگر که ترانزیت و اون تأخیری که توی فرودگاه هستش خیلی معطلمون نکنه. در هر صورت دیدن این مکانهای تاریخی برای همه آسون نیست، از جمله خود من، ولی فرصتی پیش اومد رفتم موزه لوور رو دیدم. بنابراین تصمیم گرفتم که اون چه که دیدم، تجربیاتم و تحقیقاتی که درباره این اشیاء قیمتی و گرانبهای باستانی ایران عزیزمون دیدم، اونها رو با شماها به اشتراک بگذارم. امیدوارم که شما هم خوشتون بیاد و با همدیگه توی این سفر همسفر هستیم. راستش موزه لوور واقعاً بی انتهاست و خیلی بزرگه. قیافه منو ببینید، این اول کاره که خیلی فرش و سرحال و اینا، ولی آخرش ببینید به چه روزی در اومدم. خلاصه خیلی خیلی بزرگ موزه لوور و خیلی خسته کننده است. البته هیجان انگیز هم هستش در این حال. ولی چیزی که جالبه اینه که قسمت موزه لوور که متعلق به ایران هست هم خیلی بزرگه. اولین شیئی که انتخاب کردم با هم دیگه ببینیم مجسمه ملکه ناپیر آسو هست که مربوط به 1300 تا 1340 سال قبل از میلاد هستش. ناپیر آسو همسر اونتاش ناپیرشاه پادشاه ایلام بوده و این مجسمه یک اثر مهم برنزی و مسی هست که بسیار هم بزرگه. قد این مجسمه 1 متر و 30 سانت و 1750 کیلوگرم وزن این مجسمه هستش. این مجسمه در تل آکروپول در شهر سوسا یا شوش کشف شده و نشون دهنده مهارت بالای ایلامی ها توی فلزکاریه. اونتاش ناپیرشاه یعنی همسر ناپیر آسو از سلسله ایگیهالکی بوده و این سلسله از قرن 15 تا قرن 13 قبل از میلاد بر منطقه ایلام حکمرانی می‌کردند. اونتاش ناپیرشاه به خاطر ساخت زیگورات چوغازنبیل که یکی از بزرگترین و مهمترین بناهای مذهبی و معماری دوره ایلامیه شهرت بسیار داره. تاریخدانا حدس میزنن که ناپیر آسو دختر پادشاه بابل برنابوریاش دوم هست که با اونتاش ناپیرشاه ازدواج کرده. ناپیر آسو اولین بانوی سلطنتی ایلامیه که تصویرش به همراه همسرش روی یک سنگ یادبود آهکی نقش بسته و همینطور اون نخستین ملکه ایلامیه که نامش بر بدنه مجسمش حک شده. حالا بهتون میگم که روی بدنه مجسمه و دامن این مجسمه چی نوشته شده. خب همونطور که گفتم این مجسمه عظیم 130 سانتی متر قد و 1750 کیلوگرم وزن داره و در اتاقهای بالایی معبد نینهورساگ در شهر شوش کشف شده. نینهورساگ خدای مادر کوه‌ها و الهه باروری بوده. این مجسمه با پوشش و تزئینی از طلا و مس روی قالب برنزی ساخته شده و بزرگترین نمونه از مجسمه‌های برنزی ایلامیه. دکتر پیر آمیه متخصص تمدن ایلامی در موزه لوور درباره این مجسمه
میگه که این تندیس نه تنها اثری هنری بلکه نقطه اوجی در هنر ریختگری مفرغ هست و حضور صنعتگرانی فوق‌العاده ماهر و چیره دست رو در سرزمین ایلام نشون میده. این مجسمه بزرگترین اثر فلزی متعلق به شرق باستانه که حتی در مصر، بابل و آناتولی هم نظیر اون دیده نشده. و همچنین اضافه میکنه که این تندیس اثر هنری بسیار با اهمیتیه که به قصد بزرگداشت و تکریم شهبانوی ایلامی ساخته شده و در واقع ارزش و اعتبار زن رو در تمدن باستانی ایلامی نشون میده. حالا میخوام براتون بگم که روی دامن حاشیه‌دار این مجسمه بسیار زیبا که نام ملکه و خدایان بزرگ شوش به زبان ایلامی و خط میخی نوشته شده چی هستش؟ یعنی متن کامل کتیبه رو براتون میخونم. من ناپیر آسو همسر اونتاش ناپیرشاه هستم. هر کس که بخواهد مجسمه مرا تصرف کند، هر کس که بخواهد آن را در هم بشکند، هر کس که این کتیبه را خراب کند و یا نام مرا پاک کند، باشد که مورد غضب خدایان این شوشیناک، نپیرشا و کریرشا قرار بگیرد و نام و نسلش از میان برداشته شود. خب این کتیبه بیانگر این هستش که اولا چقدر جایگاه ناپیر آسو مهم بوده و چقدر این مجسمه برای شخص ناپیر آسو اهمیت داشته و مقدس بوده که هشدار میده به هر کسی که بخواد به این آسیب برسونه یا اینکه بخواد اون رو تصرف بکنه. ولی خب متاسفانه ناپیر آسو عزیز نمیدونستش که مجسمه اون به جای اینکه همونجا در زیگورات چوغازنبیل بمونه سر از موزه لوور در میاره و نفرینش نگرفته و موزه لوور همچنان سر جاشه و آقای دومورگان هم که این مجسمه رو کشف کرده، باستانشناس فرانسوی که مجسمه رو در حفاری‌های چوغازنبیل بیرون آورده، مستقیم به موزه لوور آورده در فرانسه و در پاریس. و البته ما همه اینا رو مدیون بی‌لیاقتی ها و سوء مدیریت شاهان هوسباز قاجار هستیم که کشور رو میفروختن، امتیازها رو همینجوری واگذار میکردن که حالا یک پولی به دستشون بیاد که به عیش و نوش خودشون برسند و واقعا اهمیتی برای این آثار باستانی قائل نبودن متاسفانه. خب این آقای ژاک دومورگان هم که ما همه جا تو موزه لوور کنار اکثر اشیاء باستانی به اسم ایشون به عنوان سرپرست تیم حفاری و اینها هستش، یک باستانشناس فرانسوی بوده که میاد از سال 1276 تا 1296 به مدت 15 سال یعنی هدایت تیم باستانشناسان فرانسوی رو توی ایران به عهده میگیره و در شوش کار اصلیش رو انجام میده و حفاری و بعدم بیشتر اشیا یعنی اون دونه درشتا و خیلی گرانبهاترین ها و اینهاشو برمی‌داره میبره واسه خودشون در فرانسه که ما الان ایرانی ها مثلا مجسمه ناپیر آسو رو بعد بریم توی لوور ببینیم، نمیتونیم توی کشور خودمون بریم ببینیم و این هم همونطور که گفتم از ناکارآمدی شاهان قاجار بوده. خب بس دیگه، چقدر نق زدم. من هر وقت واقعا راجع به این مسائل فکر میکنم کلی عصبانی میشم و نق میزنم. برگردیم به مجسمه ناپیر آسو. در دست چپ ملکه یک انگشتر هست که احتمالاً حلقه عروسیشه و بعضی از باستانشناسان میگن که اولین حلقه ازدواج در دنیاست که متعلق به ایلامیان باستان هستش. حالا نمیدونم شاید جای دیگه هم بوده منتها چون این مجسمه خب خیلی قدیمی هستش و پیدا شده بهتره بگیم این اولین حلقه ازدواجی در دنیاست که پیدا شده ها. فکر میکنم اینطوری بهتر باشه. من واسه خودم میام باستانشناسا رو هم تصحیح میکنم. خب روی دامنش هم که گفتم چی نوشته شده و امیدوارم که شما هم مثل من از دیدن این مجسمه بسیار زیبا لذت برده باشید.
سابسکرایب، لایک و کامنت رو فراموش نکنید لطفاً. بازم براتون یه عالمه ویدیوهای جالب و هیجان انگیز دارم. برمیگردم، در سایه خرد و آگاهی هم باشیم.